آموزش 0 تا 100 نقشه‌خوانی تو 50 دقیقه، کاملا تخصصی اجرایی. پارت 12. سوالی که همیشه از مهندسا تو کارگاه میپرسن و اگه اشتباه کنی فاجعه بزرگ به وجود میاد. طول آرماتور طولی ما چقدر در نظر بگیرن؟ برای آرماتور طولی طبق نقشه نسبت به تراز کف زده -44، یعنی از تراز 00 پایین تره. تراز روی سقف زده 306 و برای قسمت میلیگرد انتظاری زده 1.25. انتظار چیه؟ از روی سقفمون 1 میلیگردی و به صورت انتظار نگاه کنید، سقفمون تموم شده، میلیگرد به صورت انتظار که ستون بعدی روی همون اورلپ بشه بره بالا. کد ارتفاعی ها رو با هم جمع میزنیم. 44 306 مطابق با نقشه انتظارمون 1.25 که طول کامل میلیگردی که باید برای ستون برش بزنیم 4.75.